سلام عزیز. من سیاوشم، اینجا سیاویوس. امروز قراره بعد از چندین ماه بریم ماشین جدید تحویل بگیریم. با من همراه باشید. قراره تو این ویدیو بریم چجوری ماشین رو تحویل بگیریم و چه مدلی رو تحویل بدیم. حالا چرا در ویدیو سفر؟ به خاطر که باید به خاطر این ماشین سفر کنیم. با من همراه باشید. الان در مسیر اداری ثبتیم. چی بهش میگن؟ سولاسون مشتله. میرید اونجا پلاک ماشین رو ثبت کنید. یعنی پلاک ماشین رو گرفتم دستمه، مدارک ماشینم دستم، بعد برم اونجا یه کارت ماشین صادر میکنن و اینکه بیمه ماشین رو نامه میدن، اداره مالیات رو نامه میدن که از همون لحظه بعد از ثبت این موارد شروع میشه. یعنی شروع پرداخت این موارد میشه. حالا اینکه من باید یه سفر کوچولو میکردم به اینجا برای کارهای اداریش و بعد از اینجا باید بریم به سمت هانوفر. ساعت 11 اینجا قرار دارم. بعد از اون باید بریم دوباره به سمت ایستگاه قطار رو بریم به سمت هانوفر. یه سری مدارک باید از شهر خودمون میگرفتم. مدرک چی میگن؟ یه بهش میگن ملد شاینینگ. یه مدرکه که میگه که شما کجا زندگی میکنید، یعنی آدرس تو تایید میکنه. البته پشت اون آیدی کارت یا همون مثل مال کارت ملی پشتش زده که مثلا آدرس چی است. برای این مثلا تاریخ روزه. اینا 3 ماه اعتبار داره، تقریبا 3 ماه یا 6 ماه. شما میتونید اینو از اون شهرداری شهر بگیرید. 7.5 یورو بود. بریم ببینیم کدوم وریه. فکر کنم این وریه. چه جای با صفاییه. البته خب اینجا زیاد اومده. ولی پیاده نه زیاد اومدم که اون موقع می اومدیم اینجا برای تمدید آیس فایز یا همون کارت ملیه یا گرفتن پاسپورت، گرفتن کار اداریشو. گرفتن پاسپورت از همون شهرداری شهر خودمون میگیریم، ولی واسه کار اداریشون ساختمونای اونجا بود. من هفته پیش اومدم اینجا، اون ماشین قبلیمو فروختم، غزلی رو. خیلی باش خاطر داشتم. خیلی بهم کمک کرد، خیلی خدمت کرد. رفیق خوبی بود. از 2020 فکر کنم داشتمش، از زمان کرونا. و اینکه دیگه تو این چند سال هی می‌خواستم بفروشم که یه ماشین بگیرم. بالاخره اتفاقات مختلفی افتاد. هزینه وام دانشگاه بود، هزینه‌های دیگه بود. و میگفتم حالا باشه، امسال باشه، 6 ماه دیگه و فلان اینا، که دیگه در نهایت تصمیم گرفتم که امسال انجام بدم. و الان برای ماشینی که حالا قطعا شما دقایقی بعد می‌بینید، واسه من احتمالاً فرداست، فکر کنم هولوش 3 ماه 4 ماه تو نوبتم که ثبت نام کردم و کارش انجام بشه و بعد میموندم که ماشین برسه. برم اینجا ببینم واسه امروز که وقت دارم میشه وقتمو جلو بندازم، الان کارم انجام شه که زودتر برم هانوفر، زیاد الاف نشم اینجا. بریم چه جوریه. اومدم گفتاشتم بیام مداخل، در یکی این گفتن که باید چیزشه طول میکشه. گفتم ایراد نداره، بهتر از بیرونه که گرمه دیگه. الان اومدم نشستم منتظرم، گفتن تقریبا 1 ساعت طول میکشه. گفتم تو اون موقع نمیکنم کار انجام بدم، مرخصی هم، ولی یه سری کارا هست باید انجام بشه، انجام بدم تا بعد ببینیم چی میشه. با من همراه بشید. بالاخره کار این سولاسون اشتله، کار ثبت ماشین انجام شد. سندشو که داشتم دادم بهش، کارت ماشین رو گرفتم، ولی یه مشکلی پیش اومد. پلاکی من گرفته بودم، گفتش این پلاکو کسی داره استفاده میکنه. گفتم من از سایت گرفتم و از سایت اگر مشکل داشت که بهم میگفت، چون که چندین بار تلاش کردم ولی یه سری شماره رو بهم نداد. گفت نمیدونم. گفتش که این الان ماشین داره تو خیابون حرکت میکنه، این ماشین تو خیابون الان با این پلاک و این پلاکو نمیتونیم بهت بدیم. شارژیه، یه پلاک دیگه سفارشه. یه همونجا یه شماره ای رو زدیم و سفارش دادم واسه اینکه دیگه سریعتر تموم شه و منم برم سمت هانوفر. پس این تجربه شد واسه شما که از این سایت آنلاین این پلاکو سفارش ندید، بیاید خود همینجا سفارش بدید بهتر. یعنی همون اداره مربوطه سفارش بدید بهتر. دیگه لااقل مطمئنید که ضرر نمیکنید. حالا من آنلاین اینو 80 یورو خریدم و الان تو اینجا سفارش دادم شد 40 یورو. بریم سمت هانوفر. Did you wait too long? Tell him that you love him but he's already gone, darling. Did you make two wrongs? Know that daddy never made a right before, darling. دور دیگر بالاخره ما رسیدیم هانوفر و
الان داریم میریم ماشین رو تحویل بگیریم. یه سری چکار باید انجام بدیم واسه ماشین و بعد اینکه میتونیم ماشین رو تحویل بگیریم. چند دقیقه مونده بعد از این ایستگاه قطار تا اونجا رو پیاده رفتیم. بریم ببینیم چی در انتظارمونه. با ما باشید. دیگه ما رسیدیم. وقتشه که تو کامنت ها بهم بگید که چه ماشینی میتونه باشه. بنویسید این پایین. لایک هم یادتون نره. ما بریم سراغ ماشین. فرصت دارید بنویسید. 1 2 3. بالاخره وقتش رسید. گفتش که یکی از همکاراش رو فرستاد دنبالمون و گفتن که باید بریم داخل پارکینگ تا اونجا ماشین رو تحویل بدن و بعد واسه تحویل گرفتن یه سری مراحل انجام بدیم که ماشین رو بدن. Wir können anfangen. Ja, dann können wir einmal starten sozusagen. Genau, dann kann man hier links, wie du unten schon gemacht hattest. آقای راننده آقای راننده یالا بزن تو دهنده. Dankeschön. Sehr schön. Danke, Tesla. Und wie heißt du nochmal? Ich heiße Jeremiah. Jeremiah? Ja. Thank you, Jeremiah. Nice to meet you. Nice to meet Wie you too. heißen Sie? Du? Siavash. Siavash? Ja. Oh, nice to meet you, Siavash. Viel Spaß auf jeden Fall mit deinem Tesla. Ja, und mein Channel ist Sia Views. Sia Views? Yeah. Okay. Thank you. You're welcome. Bye. Bye bye. بالاخره ما ماشین رو گرفتیم از تسلا. 24 ساعت وقت داره اگه ایرادی چیزی داره بهشون بگیم و گفتم تو پارکینگ شما میشه. گفت تا حد نیم ساعت 20 دقیقه اینا. گفتم که پس میبرم ماشین رو بیرون تو پارکینگ دیگه ای کار زیر سایه انجام میدم چون اونجا بعد میرفتم تو آفتاب. بعد منم عین آدم برفی آب میشم تو آفتاب. ارزم به خدمتتون که هیچی دیگه اومدیم ساختمون ایکیا تو پارکینگ طبقاتیش که آفتاب نباشه. دیگه شروع کنیم که کارهای ماشین رو بر اساس چک لیستی که آماده کردم انجام بدیم. بریم. اولین چیزی که باید چک کنیم این شماره شاسی ماشینه که حالا اونجا چک کردیم بعد ماشین رو گرفت. یعنی شماره شاسی ماشین با اون شماره شاسی که داخل اپ تسلا هستش واسه ما میفرستن بعد یکی باشه. شماره شاسی اینجاست. شماره شاسی مچ بود. نگاه کردم اوکی بود. حالا بریم سراغ بقیه چیزا. بعدیش رنگ و این چیزاست. مدل ماشین و رنگ و این داستانا. بریم با هم باشیم. چیزایی که باید چک شه این فاصله بین این درزاست. میگن بهترین متدم انگشته که این درزه با این درزه کلا با هم برابر باشه. همه این درزا باید قرینه باشه. همه اینایی که اینجا هستن و فاصلهش کم و زیاد نباشه. احساس میکنم این یه ذره فاصلهش کمتر از اینه. زیاد چیز خاصی نیست. حالا مورد بعدی اول چک میکنیم که این مدل ماشین درست باشه. مدل ماشین دوال موتوره که دوال موتوره. هیچی نوشته. این بجش درسته. و حالا میریم رنگا رو چک کنیم. ببینیم که رنگ ماشین اوکی هستش یا نه. رنگ ماشینم اوکی بود و بعد بریم سراغ رینگا لاستیکا باید سالم باشه. رینگا تو حمل و نقل آسیب ندیده باشه. این انگشته خیلی الان کاربردیه واسه این تست ماشین. و چیزی که هستش این لاستیکای ماشین الان تابستون است. الان تو فصل جونیم و یعنی تو ماه جونیم و تو فصل تابستون زیاد مشکل نداره ولی چند ماه دیگه بعد عوض شه لاستیکای زمستون استفاده بشه. الان باید یه سری چیزای دیگر که تست کنیم اینی که دوربیناش نباید این لنزش و محافظش خط افتاده باشه. بریم اونها رو نگاه کنیم. یکیش اینجاست. اوکیه. خط نداره. اینم باید نگاه کرد توش چی میگن این شرجی و اینا داخلش نگرفته باشه یا خط نیافتاده باشه روش و اینا که اوکیه. اینجا همون جایی که کارت ماشین رو میشه خوندش. و این هم که اوکیه. اینجا هم که اوکیه. این هم که داستان بعدیش اینه که باید نگاه کنیم وسایل گذاشتم اینجا. باید نگاه کنیم ببینیم این کانکتورهای برقش و اینا هستش یا نه که اینجا سمش این پایینه. همه رو اینجا گذاشته. وسایل تسلا رو گرفتم خونه است و بعد موقعی که خواستیم اونا رو نصب کنیم اینا همه داخل و دوباره این پشتم دوباره نشون میدیم. من این سه چیزا اومدم واسش خریدم که دیدم داره. مدلی که من سفارش دادم چیزا رو داره. مثل این چی میگن؟ شلگیره. گلگیر این پایینه.
اینا رو سفارش دادم و دیدم خود تسلا اینو داره و یا مثلا واسه پلاکش اینا رو سفارش دادم که دیدم خودش داره. و اینکه راجع به پلاکه داستان به کجا رسید؟ یارو گفتش که شرکت ما اینا رو چک نمیکنه و هر پلاکی که شما بخواید واسهتون میزنیم. گفتم پس چرا محدودیت داره اگر شما چک نمیکنید و هر پلاکی من بخوام بزنم؟ پس چرا من هر چیزی که میخواستم رو نمیتونستم بزنم؟ هر اسمی که دلم میخواست نمیتونستم بزنم. پس این محدودیت واسه چیه؟ جواب ندادن، ولی بعید میدونم پولی بدن. نمیدن. خب که باز کردیم حساب اینجا بگم این بعد اینم تست کنیم که کار میکنه، که این کار میکنه، بعد اتوماتیکش هم بعد تست کنیم. ولی این مکانیکشه. مکانیکال امتحان کردیم ببینیم از اینجا رو صفحه اینا هم باز میشه یا نه. اول صندوق رو باز میکنیم. باز شد، میبندیمش. ولی فرانک همون صندوق جلو فقط باز میشه، بسته نمیشه. باید داری بیاریش بالا. صدا شما. حالا باید برم ببندمش. بعدم ببینیم ما بقیه داستان. اینم که امتحان کردیم دنده جلو، پارکینگ و دنده عقبشو و ما بقیه تنظیمات که حالا دیگه دوباره بهتون. یه چیزایی دیگه که باید تو ماشین باشه، باید 2 تا کلید داشته باشه، 2 تا کارت داره. بعد چک کنید که 2 تاشو تحویل بده و اینکه بعد از اون دیگه میتونید با گوشی یا ساعت یا حتی یه انگشتر هم داره یا یه دونه تسلا کوچولو داره، با اون میشه در ماشینو باز کرد. اونا رو باید جدا سفارش داد. دیگه فکر نمی‌کنم چیز خاصی داشته باشه دیگه. و حالا داخل ماشینم یه چکی کنم این که پارگی، خوردگی، این داستانا رو نداشته باشه دیگه، تمام دیگه. و بهشون اوکی رو میدم. یه چیزی راجع به این خروج اضطراری بگم. این دکمه رو که بزنید، خروج اضطراری، این دکمه رو میزنید در ماشین مکانیکال باز میشه. این دکمه برقشه. اگه یه موقع ماشین برقش کار نمی‌کرد یا اتفاقی افتاد، صحنه‌ای پیش اومد، این دکمه رو میزنید در باز میشه. واسه سرنشینای عقب اینجا داخل این پایین اگر دیده بشه اینو برمی‌دارید، یه اونجا یه چیز زردی هست، اونو میکشید در باز میشه. اینم که دیگه صندلی عقب جلو میکنه دیگه. بعد رنگ تو درام چک کنم و بعد صندوق جلو رو چک میکنم و بعد سافت رو چک میکنم و دیگه تمام. این بعد تو درام چک میکردم که در این نوارای دورش و این فریم دور دره که مشکلی نداشته باشه. بریم با هم چک کنیم. اینجا نباید خط و خشی چیزی داشته باشه و اینا هم نباید پاره باشه و شیشه اینجا هم باید 2 جداره باشه. یک شانس بزرگی که من الان آوردم این بودش که حماقتی کردم، هم کارت ماشین هم گوشیم همه داخل ماشین بود و داشتم ویدیو میگرفتم. در ماشین رو بستم، ماشین قفل شد و تنها چیزی که یادم اومد این که ماشین با ساعت هم میتونه کار کنه. فقط امیدوار بودم که گوشیم قفله و این پیر این اپلیکیشن انجام بشه. انجام شد و یه سری ستینگ داشت انجام دادم و تونستم در ماشین رو باز کنم. شما دیگه این حماقت من نکنید. کارت آوردم بیرون، همراهم باشه. خب یه جایی هم که باید انجام بدیم اینجاست. این باید یه چیزی اینجا داشته باشه. این واسه یدک کردنه و این درینم واسه اینکه اگه اینجا خیس شد اینو باز میکنه آبا خالی میشه. در رو ببندیم. شیشه ماشین رو میگه که نباید خط و خشی ترک چیزی داشته باشه. من چیزی نمیبینم. اینم دوربینای جلوشه. رو سقفش هم من چیزی نمیبینم. و این شیشه عقبم ببینیم چیزی نداشته باشه. دکمشه. یه دکمه دیگه که باید کار کنه اینه که صندلی‌ها رو بخوابونه. رفتنت مثل یه حادثه. انجام شد. اینم کار میکنه. اینجا هم باید کار کنه همین کار رو که صندلی رو میخوابونه. از اینجا هم باید کار انجام بشه که اینم میشه. شیشه بالا برام امتحان کردیم، آینه رو امتحان کردیم، همه جا نگاه کردیم. فقط یه چک دیگه مونده. این شیشه بالا بر جلو رو نگاه کنیم و دوربینا رو. دوربینا رو چک کردیم بیرون، اوکی بود. ولی باید چک کنیم که همه دوربینا کار میکنه بدون مشکل. بسیار جالب، موقعی که در بسته است اینو تا انتها میتونید بدین پایین. بعد که در باز میشه یه مقدار میاد بالا. دوباره که بسته بشه خودش میاد پایین. تکنولوژی. الان نگاه کنید این دوربیناش هستش. دوربین دو طرف، دوربین جلو، این هم دوربین پشت. دوربینا کار میکنه
ایتس اوکی دیگه، فقط باید الان سافرش رو آپدیت کنیم و بریم. مرسی که تا اینجا ویدیو با هم بودید. با هم باشید تو ویدیوهای بعدی. فکر کنم یه ویدیو راجع به مشکلات فروش ماشین قبلی بهتون میگم و بعدم دوباره ادامه سفرها. دیگه قراره با تسلا یه سری شهرهای تو آلمان رو با هم بریم و قراره یه سری تور با هم بذاریم، بریم چند تا کشور رو با هم دور بزنیم تو یه هفته 2 هفته، همینجوری ادامه بدیم از یه مکان مثلا از آلمان حرکت کنیم بریم به سمت یونان، بریم به سمت مقدونیه یا بریم به سمت بالا به سمت نروژ. اینا با هم رو باشید.